da اومد بام نمی راستی گفت پدری کن راستی گفت کورن الان بدم نگی چی کورن راستتون خواستیم بگی کورن ایوان نه چی کورن نه کسی ایشون اطلاعی ندارم من برو سارا تو برو سارا برو بیرون مریض به اومد دوباره قرصی شب کسی باش الان میگم طبعا من خوبی نمی خوبی اشتام میده خبرتی سلامتی خوبی اخبار دینام نداریم دستش به خوبه دینام نه خبری درستی گوشتن خاموشه همون وقتی که دخل دوله هم خدای سامان خام برششی خواستگار رسی سمده هم رو نلیفتمش معلمینه اگه خیلی بریم ششی محنه باید بمیشنه دینام میومد همه شروع هم دو شب بیدیم اومه رای نداشتی تا میرش بیاره فیلم شده بشی این سن خیلی بریم ششی فر بینام بیایی نیگه زینه من نیگه سیتی تو میچردی یک سمدن کرکوچی خواشم اونجیشه رو اومه رای وردم شه میری باید صحبتی چه گنده محله نه ایستگی خواهلوسی شکل نلوم بینام اخده نزن چیزا دیم نه هر داری نه اومد بایسته نوی حواله ما حواله داریم پس خبرش ضروری خور نیدی نه خواه مثلا یه خواه توی برم چه ما بینام مثلا دورم چه کوله به تابره بسیم ببینم یه قرص را تایید کرده که قرصی کارتو شیرین کرد
شربت خوردن سر شدی یه قلبی بسیم نه هیچی به نام خبرش نمیده به نام نه به نام خبرش نه را گوشیش هم خاموشه نام سکنم او رو خواهم خدیده نخوام به نشید نام سایشو بگم چه مثلا سنگ کنن تابنه به نام یا نه سوانی مثلا سایشو بگم محل دینه سعی کرد کنه ورد باید صحبت چرا گاهی دوار به صدانی بگم زینه کرم بی شاه کرم بیا بگو زینه میخوام نه میخوامش دو شهر ممور تا لباس چرد مبرش شو خواب یا خاص گوش شاید خون نونیش بنا پور چه شده پور مثلا اون رو چه بینام و نیری بیام خبری باش نارم خدیجه ایگون مثلا تدونی اما اول دروگم مثلا از خبری باش نارم فهم برون سامی را و دینه اسمی را باش بگم زینت رده زینت خواب بنشی تداغی سه اون ایگون تدونی اما اول دروگم مثلا از خبری باش نارم بنارم چکرم میرن خم پینام اون زد بوش و من میرو رفتم یا مقاله و زی و جیلی نزبر زی مپام زی دانه در گفت سیتی سر رای کردی ری میخوان دور ما بالمشي صعبت تتسه تقدر تداخش بيسير تراكي ناري مو اصلا كور نيربي زینش ردی شب بیا بودی زینه میخوام شب ردی باید داغش بیسین آنی سام خساب کردن هی مرید چشی تامه سیاگو شب بینام بیا هیچ معنی من نیدون خدیجه مثلا شیکنه نیدون خدیجه من زندهش خشی ببینه تی بدایل سر بینام بود بینام بخاطر خدیجه بسنو فرار کرده و ما نیای گوشینه خاموش کرده خدیجه زی تعالی خارشه نه بتوسی نه اونه ناسی نه زنده چیزیش زی بدبختشه بینام وقت هر بیا درسته زنی سونه مایبون اسونه ولی من نیدونش ای دوار شیکن پا بینام میرم پا بینام بیا بگی خامش بسیاری که تحصیل کنی مدرم از خوب شدن دو مره رسارم مره محلنا در واسی مره ده همون ریم خدیده مایه ساده رحمون شونه یه سام برام خان بیاسیش که رکو خواب بیاسیش برام غیرشو بگم دونو چه بینام کورنه بینام زن زی خبر دارم چه کورنه بسار چه بسا این کور بگید میخوایم بخواسته گویش ندخ کنه دن ویل کنه کام نگیتی تام پسیم برام خدیجه گم دار حالا تیاش که بینامه هنی تیاش که بینام اینه وزوری خواب دل شی کن وزوری خواهی کارش کنه مخون فهمید آقایان دیرمش نزدش فهمی هستم وزوری خواب دل شی کن یعنی خواهم چه میتونه تعالی خاله بود مکشارم بیام متاقد جان برم تا پسیم برم سینات رشته شده تو بلوغه تو تابرم تو بشی؟ پس تابرم توی براستی خشم هی بیا یه سری بزخم پینارم
دویده بوده؟ نه نه کنه دنبال یه چند تا کار داشت انجام ده بود تلفن به زیبانه بیاره 30 شو ها؟ یه چند تا کار داشت انجام ده زیبانه بیاره 30 شو چه پاسی بود پاسی مشهور بوده زیبا گیرم؟ آبیا چه خیلی بیارم سیبا کی بیاره؟ همین چیه خلیزه؟ چیه؟ چی دیده؟ سلام سلام علیکم سلام خوبی؟ چیه؟ بریم بشنم کنی من بهت قیس ندیدی؟ نه کار داشتم سلام سلواز و مکسی قشق بگیم بفاق کنیم اومم نتسی چردی من این کار اومده نه اومده خیلی سکنی اومم باید کنم تاج رو خواستم کنم سیسه تاج دار تلاکار شد تاج رو من اینو خده ای کرشی نیکنه سیچه اومد مثلا بینام بیا بگه زینه من متستوابش برو تو چه کارش من تلاق نسی بی تا بینام بیایی ما چی گردیم این کوچه ها رو بزشه خشتی آوازه من تو چرا آبروزو چرا نه اونو برم کوچه را چی چلی فقط یک ریگم نیخواه بسی دوه کنترناتی برم این کوچه همسر نگیزی نگیزی خب گمسه به هیچ کس نگم برم نگیزی فقط یک رجلو تا گوندی خواهی دوره بسی تاج جوری این دوه اومد بینام بیا بگه زینه میخوام تلاق بسه بینام از تو یاری خب تلاق بسی بینام نه تو تلاق بسی نه همین طلاق بسی ترا این از زور تلاق شه بسی خدیجه هلا بینام خواهی شما زوری خطی ششی مگه به زور بگو مثلشو باسم خدیجه تو خدیجه یه بینامه میخوام دونم
تو تکن خود منم سکو با اسابی تامت لحظه دوری وای نیاز تاملی بنا تو چی الان میاری میخوام بیای هی بگونی خاشیکنی خصیصه بنا یا بنا بیا. خب بیا خب به چه درد میخوای آره حالا نره بیا خصیصه بنا وقتی من بی خبر به چه و گوشیش خاموشه سیسه بیای حالا مشکلی پیش اومد مشکلی از این چند وقت پیش خواهی بیا بگو زینه جوابش بده مدیر از اولش من اصلا یه هفت خود مذاب شد کارتونا این خیلی برین چشی الان کلی. هم مالش ولش کن. کارتونا چه الان برین کلی چشی داری. نرین چشی فقط اومد با خده حرف بزنم میز حرفی با تو نه هر حرفی داری بفهم نه یه حرف با خده دارم بفهم آیه بزنش خیلی بزنی تیم بزنی نه تایت میزنم خب برو بفهم خدا ولی یه حرفی لا، با بس دارم بزن. با حرف بزنم برم نبیکارم برای دوباره خواهد سر آشا پاکنه برو بگید تا من ولی توی بیام سیبون خدا توی بیا هم دوباره خواب بگید میخوام بگم سه شما به نام نامه منم مقصر دویم من همون رو با خدیجه بیام اصلا خبر به نام نارم بنا دوری نمیده مال هم مسی خدیجه نده چیزی تو بام بیایم بنا دوری مال به چرا با تو تلف کنی به نام نتیلی کتونی تو بگید سکو خب به نام زاین شاید تیش بوشه هم مشکلی سیش خلاص بوشه یه لحظه صبر کن خیلی خوش یه به نام نقشه بشناسه. داری هیچ حرفی با تو ندارم الان خود دونی به نام کوبنی الان در صدای زنده که دیگه تیم مال بود مثلا نونی به نام کودک فرد کنه خبر ندارم نه کنه اونم ما بونه صوت کرام کوی گشتم امضا چون تلاو بیسی شاخه غزوری کار کنیم کار زوری انیو زور بو یا نه زور بو به تو ربطی نداره سیستم خیلی هم رب داره همه چیزی سخت سخت. زایه از روز اول تو زمین بدبختی چه تر صحبت شده نیم با یه دو شاید کاری داشته بود شاید چی دونسته بود طرزه با یه هر کاریش یه نقشه یه سرشه تر صحبت شده یه چیزی گیریم همتی آنم ولی با همینطوری باشه رفتار در جنب هم تیم ما بگوییم نه هم دونسته بود در زیران بگوییم نه نیبو سویی تو بخواه خیلی بیا و تو کار خیلی بده کار نارو خیلی سیکی نکری ده من ربطی نارو فقط بیا یه کاری با داره حرفی با دارم برم حرفت چونه؟ خب تو بیا این کار دارم من خواه بخرمه بیایی رو حرف تو بزن نه این بود حرفی چی بفهم حالا بیا سیکی رو بیا تو به اون نفهمه حالا یواش یواش این اینجا میکنیتونه تو بیا بشی خیلی خواستم یه حرفی هم بزنم بگوسی مو راستیش کار نار چی خیلی سیکی کانوری هر روز چی خیلی بستگی مثلا خیلی شیکی کار نار مبارچه رو بخو ولی مو خانه چی بعد بخواه سوچه تو بینام هم دین ای خیلی الان هم تیاتی بینامه این کاری که میخوان شیکی بکن هم کار زوریه میخوام دونو ختم دوری این حرفت چه فایده داره که الان خیلی به من بزنیش من الان بینام دو شهر خواستم من نفهم بینام دوش زنجم زی چه؟ زنجم زی ولی من اصلا سیش نگرم تلاو بسته سیش نگرم چه مثلا خواستگار اومده سیش هیچی اصلا نگرم فقط دیوم دوش زنجم زی به نام کورونه نگه چی کورونم فقط زنجم زی الان مثلا کار ندارم ای خیلی با ای کار عروسی کنی ای خیلی نکنی مو من همینه رو راست بگم حرفت راست یا نه راسته فدروی کنم خب من بهش ایگون صبر کنین
محل نینید ای گفته بلومه بینام هر زاگوش هم مشکلی سیش بسته بود بینام نیتونه بی بینام تنه خواسته همین خواستش بخوام و دیگه اون خیلی طلاق بود خب هم دخل من امضا کردم ساره نپیش ولی ایست گوشیش خاموشه من میگوی زنیم زنگم زی ولی در دینا خاموشش خواستی تو بینام هر جای زنده ای آیه من یه بود نیای خب چه دلی گوشیش خاموشه خودت چه نگو خبره سیسی زنی خون نزدی زنی تزی انا لا تبزن سيسي حتى مولدي حتى ما يريتون طلاق تيسي ما يريتون بايتي ده خاص دوري تشردي مو خاصه خون تا مش خاص ابا اسوي من ده ولا تيجون خديجه تقوش السلام بالخيس نجي تبيت عشان ميلاد بخايت شهر مثلا ميلاد بيهاي تما حاله منني مدري تقول شنو قدر راسي دي فرار تشردي امي دمنا وما سي بام نومي راسي قدركم راسي كلن الان بدم نگی چی کورن راستون خواستیم بگی کلن ایگم نگو چی کورن نه کسی تو رفته نه اصلا من زیان نمش نگو فقط خمون ما باید بگم چی بینا زنجم زی میخوام تو سلام بفهمم کار نوری؟ راستی تجربی هادی چه ده؟ ها؟ ولی گوش هم بزنی؟ فقط بتام چه ده؟ اتم رو فرصت بره خواستگاری نبود تا به یک کار دیگر رو انجام چه کاری ما دونسته میکنم؟ بود با اجازه من بری برم خود دونسته میخوای برای کچی که انجام بدی؟ اما خوب یا هچه برای کلو بازونو بود یه اصلا من بگیم چند روز من دوی نبود عقب یه اصلا بگیم نه چه رفته؟ ایتی چه بگی با؟ با منم کتاب یه برم از گوشتم نزی اینه من چه؟ دنبالش منم حرفدش راست نیانم یه از چه رفته؟ خواهمنم حرفدش راست نیانم هر چی رفته؟ حرف برازن گتسه برفته؟ نبودم تو گوشتم نه گتسه تصمیم تمام گتسه تمام همچه راست یاد دوید گتسه بینم گوشیشو داشت همچه زنگ زی بازم حرفتی گوشی دیواره؟ راستی گو یه تو جدی گو انگار رو بازم گوش حرفتی دیده؟ راستی گو بودا برم کدومی؟ بودا برم رو بازم گوش حرفتی دیده؟ بودم که جونو با چند روز فقط فرصتم بره ما قول مردم دیم خو آبرو من دوباره باید گوش زیادی هم یه چند روز گوشم زشت خو بودا برم کول برای مردم دوباره گوش دیده دوباره؟ مطمئنم راستی گو کدام مطمئنی؟ چون اصلا این نمیز هر روزی رفتار یه طور من گوش رفتار اون شوی خوابی های خواستگاری که بعضی نفسشون تو بازم گوش هایده؟ تا چه خیلی؟ تا چه گوشه ای بجاری؟ تا چه؟ مطمئنی راستی گو؟ یعنی فهمید اون شو آخره باید خوابی خواستگاری که بعضی نفسشون دو بار بینام میتونم بلد گوشته بگو؟ اصلا بینام هم هسته هونشونه که چه سوی داشتی زیرسی تو؟ آقا بینام هونشونه گوشی هم جواب دا الو خب چه سوی داشتی تو خیلی دوار باش؟ نه جواب نده چه؟ معلومه بینام چه نه جواب نده الان دیگه بوانبو سوی سیما نداره آقا به نام هم خونهش درست الان هم هستی ولی نتیجه نداره ما فقط ایخوام بفهمم به ما قول مردم دیم حرف نزد دوباره مرین هر روزی هم مرین به تایید قبلا منم بشینی گو چند روز فرصتم چند روز خواستم بخیر بگو چه ما طلاق سه تا زیر باید بنا دوباره حرف بزنیم ایخوام من فقط چه اتفاقی واسه اتفاق تو مو بیاره خدیجه خانم بشین من میترسم یه حرفی بزنم دوباره پدرتون بگم که تو زندگی ما دخالت نکنید. گوش حرفی نه بلشینه بگین آقای فیلمبردار هرچی بگین گوش حرفی نه نه آقا اصلا به نام هم بود اصلا
ارزش نرسیم ما آقای فیلم نه رو آقای کاری سیمپور نبود. آقای سیمپور فکر کنم این سری همش توته است دوباره. مجنون شتان دخالت نکنه زندگی کار آقا نمیدش نشه آقا خانم ده تلاق سیر رده شما بره پکار بیلش کن نه من به خاطر لیف. خودشون میگم. نه خودش بیجای کنش تا دخالت نکنه زندگی مردم برو بشین بشین اینجا یعنی فراست داره دروغ میگه؟ من درباره مشخصه نه درو یا من درباره تماسش اصلا اطلاعی ندارم، اما میدونم که ایشون همین امروز صبح تقریبا با اون اصلا بود زن فقط جنابالی داره همسایه‌شون- که با یا فتای اصلا حرف گوش نمیده آبرو خودم ما آبرو ما هم ما خودی اصلا به نام هم چوب اصلا من گفتم اصلا از تماس از ایشون دیر خود اطلاعی بیزار ندارم. بیش. من برو سارا تو اصلا برو سارا برو سارا برو سارا بگید برو بیرون ببخشید آقای چه اتفاقی افتاد؟ میشه قشنگ‌تر برام توضیح بدید؟ من یه ویدیو به شما نشون میدم. صبر کن. من یه ویدیو حرف مهمی بزنم. خب سیاه نکنیم سب درباره چی نیمون خدا لعنتت کنه فراست. اون گوشه میده اشتباه. گوشه بشابه بشابه گوشه سارا بشابه گوشه بش چیکار آقای امپراتور داری؟ خود الان واقعیت هستی میگو. بازی نسیتیم اصلا یه فیلتر بشه ساشا واسه من میگه چه مثل همسایه توته. خب من نگاه گوشه این مده ممنون آقای امپراتور. فقط گوشه این مده طوری رفتار شده بچه اون راستی گفت. وقتی دا اون باد حرف بزنم یه نقشه داره دو داخل بشی بیرش کن به داخل کاری نشه الان دویتی خواهی همون چیزی شوخ راستی مردمی خواهی هم گوش برام دوباره است ببین دات قدم چرا شد دات الان بیار نمیدونی لعنتت کنه فراست. کاش راست میره. میشه خواهی بسرم بسید. من نمیدونم والا، ما به نظر من دیگه حتی اصلا نباید بخوای فکر کن که بخواین دوباره پیش اون مادر شوهرتون برگردین. اصلا نباید شما هر اتفاقی هم که به نظر من بیفته شما نباید برگردین اونجا. من نمیدونم که احمد پسر خوبی هست یا نه، اما همینجور که نگاه میکنم انگار که به نظر من خیلی بهتر از اون بهنامه. اما بازم تصمیم نهایی با شماست، من نمیتونم دخالتی کنم. از طرف من میدونم که پدر مادر شما واقعا حق دارن، اما از این طرف که اگه شما هنوز به بهنام فکر میکنید نمیدونم. اینطور نیست آقای فیلم من شرایطشون ندارم. هنوز نمیدونم. شما بهتر میدونید الان من در شرایطی هستم.
طرفی فراست اصلا هر روز میاد داره بس میکنه اصلا نمیذاره فکر کنه.